بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در حفظ و پناه خداوند متعال باشین. دوستان عزیز، ما در رابطه به شگفتی های آفرینش صحبت میکنیم. خداوند متعال این جهان را با تمام موجودات خرد و بزرگش آفریده است و در هر مخلوق خداوند عجایب و غرایب هست که همه این آفرینش زیبای الهی ما را به وحدانیت خداوند متعال می کشاند. وقتی که شما یک مخلوق از مخلوقات خداوند می بینین، یک زنده جان می بینین، انسان لا ارادی میگوید سبحان الله. شاید را تجربه کرده باشین، شاید را احساس کرده باشین. یک گل زیبا را که میبینین بدون از که دو فکر بکنین میگین که سبحان الله. یک مخلوق بزرگ الهی را که میبینین سبحان الله میگوین. همین سبحان الله گفتن چی معنا داره؟ به این معنی است که ما را به تعجب مندازد که خداوند چقدر یک ذات پاکی هست، چقدر ذات بزرگی هست که این مخلوق به این زیبایی آفریده هست. شما ببینید امی مرچه های کوچک یا مرچه های ریز ریزی که در پیش رویتان حرکت میکند، بسیار به سرعت میرود، به شکل منظم میروند به خاطر که دانه های خود را جمع بکنن. این مرچه را اگر شما کمی دقت کرده باشید، بسیار مرچه های ریز یا کوچکی هست که خداوند متعال در وجود همین مرچه چه نوع سیستمی را آفریده است، چگونه شعور برای این مرچه داده است که خوب و بد را بشناسد، زندگی خود را به پیش ببرد. مرچه است. این وجود کوچکش چگونه این را در حرکت می آورد که زندگی خود را درست بکند و به خاطر کسب رزق و روزی خود تلاش بکند. همه چیز ما میگیم سبحان الله. این شگفتی های آفرینش است دوستان. شگفتی های آفرینش الهی است که در هر مخلوق خداوند، اگر انسان هست، اگر حیوان هست، اگر پرنده هست، اگر دیگر حیوانات هست، حشرات هست و یا جمادات هست یا مایعات هست، کائنات علوی یا سفلی، همه مخلوقات خداوند است. همش خداوند متعال آفریده است و همش دارای شگفتی های هست. هیچ مخلوقی در این جهان بیهوده آفریده نشده است. بیهوده آفریده نشده است. لذا دوستان عزیز، ما کوشش میکنیم که یکی از موضوعات شگفت‌های آفرینش خدمت شما عرض بکنیم. اون مسائل که خصوصا قرآن کریم به او اشاره نموده است. موضوعی که امروز خدمت شما عرض میکنیم دوستا، موضوع این آیه متبرکه است که خداوند متعال در سوره الطارق می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والارض ذات الصدع والارض ذات الصدع. قبل از این آیت خداوند متعال فرمود که والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع. والسماء ذات الرجع معنایش خدمت شما در برنامه های گذشته به شکل تفصیلی عرض کردیم که آسمان دارای برگشت هست. وقتی که آسمان میگوییم به این معنی است که تمام کائنات و مخلوقات فضایی که در فضا موجود هست و بالای ما انسان ها هست، یعنی فوق زمین هست، بالای زمین هست، این چی میگوید؟ این کائنات فضایی میگوید. و این در واژه و سما چیست؟ داخل هست. او را خدمت شد دوستان عزیز عرض کردیم. امروز در رابطه والارض ذات الصدع صحبت میکنه. والارض ذات الصدع، ارض زمین میگوین، ارض زمین هست. ذات الصدع، زمین دارای چی است؟
شگاف شدن هست. یعنی خداوند متعال زمین را با یک تعریف فراگیر در جمله زیر انجام داده است که می فرماید سوگند به زمین شگاف بردار و الارض ذات الصدع، سوگند به زمین شگاف بردار. این را آهسته آهسته خدمت شما عرض میکنیم چه معنا دارد. زمین خو همه ما مشناسیم، همه ما شما بالای زمین زندگی میکنیم. زمین همی زمین است که ما انسان ها بالایش قرار داریم و بالایش زندگی میکنیم. و این زمین طبیعت های مختلفی دارد. بعضی زمین مثلا فعلا به دو بخش است، یکی را آب میگوید و یکی را خشکه میگوید. زمین از دو ماده تشکیل شده است، آب هست و خشکه هست. یا دریاها که تقریبا یک حصه زمین خشکه هست، 3 حصه زمین آب هست یا آبهای دریایی هست. این چیزی تکوین سطحی زمین هست. تکوین سطحی زمین، در سطح زمین. ما در بطن زمین صحبت نمی کنیم که در داخل زمین چه طبیعتی است، چه مواد موجود است، او بحث جداگانه است. اما در سطح زمین امی دو چیز موجود است، یکی را خشکه میگویند و یکی را آب میگویند که خشکه یک حصه است و آب 3 حصه زمین تشکیل داده است. باز امی خشکی که او موقعیت یا جای زندگی انسان ها، حیوانات، پرنده ها و حشرات هست. و بعض حیوانات برمایی است. برمایی به این معنی است که هم در دریا زندگی می کند و هم در خشکه زندگی می کند. ولی عموما خشکه که است در اونجا انسان ها، حیوانات، پرنده ها و حشرات زندگی می کنند. در چی؟ در خشکه. این چیز این زمین هست دوستا. این زمین هست. و الارض، ارض همین را می گویند. و همین خشکه از چی تشکیل شده است دوستا؟ و الارض. خشکه هم باز طبیعت ها یا ماده خیلی زیادی دارد. مثلا طبیعت زیاد، بعضی جاها هست که او در اونجا خاک هست، بعضی مناطق هست که ریگستانی هست. همین خشکه ها در بعضی مناطق ریگستانی هست و در بعضی مناطق خاکی هست و در بعضی مناطق باز چی هست؟ همش سنگ و سنگچل هست. ببینید شما در کشورهای خلیج یا خاورمیانه اگر ببینین، کشورهایی که گرمسیر هست، اکثر طبیعت این زمین از چی تشکیل شده است؟ از ریگ، یعنی مناطق ریگستانی هست. مناطق ریگستانی هست. کشورهایی که سردسیر هست، مثلا شرق قاره آسیا یا شمال قاره آسیا و یا مثلا قاره اروپا، این چیز در اونجا ریگستان نیست، اونجا اکثر از خاک هست. اونجا اکثر خاک هست. این چیز این طبیعت زمین هست. و همچنان مثلا زمین در اونجا کوه ها هست، جنگل ها هست و دیگر مخلوقاتی که خداوند متعال در زمین آفریده است. یک بحث خیلی طولانی هست. در این آیت خداوند متعال برای ما چی فرموده است؟ و الارض ذات الصدع. خداوند سوگند یاد کرده است به زمینی که ذات الصدع، شگاف بردار هست. شگاف بردار هست. چی معنا؟ یعنی ما میدانیم که همه قاره های کنونی زمان به هم متصل بودن و سپس شگاف برداشته از هم جدا شدن. بعضی تحقیقات علمی میگویند که زمین در اول همه با هم وصل بود، ولی به مرور زمان شد این زمین شگاف های در بینشان ایجاد شد و زمین از هم شد تقسیم شد. زیرا کوها و سنگها و حتی اجزای بسیار کوچک نیز شگاف برمی دارند. پس اگر توصیف زمین را به گونه‌ای داشته باشیم که خصوصیات ثابت آن را از ابتدا
تا کنون در بر گیرد، به ناچاری میگوییم که زمین شگاف بردار هست. یعنی خداوند متعال این تعبیر در قرآن کریم به چی کرده است که والارض ذات الصدع. اما کیفیت این شگاف ها چگونه هست؟ یعنی چگونه خداوند متعال فرمود که والارض ذات الصدع، شگاف بردار هست؟ مثلا ببینین که روشن است که زمین دارای طبقات مختلفی است. یعنی همین زمین طبقات مختلفی دارد. یک طبقه نیست، قسمی که در آغاز صحبت ها خدمت شما عرض کردیم. یکی سطح زمین است و یکی داخل زمین هست. باز داخل زمین هم چی دارد؟ طبقات خیلی زیادی دارد که در هر طبقه زمین یک نوع مواد خاصی هست. یک نوع مواد خاصی هست. مثلا یک به شکل تمثیل اگر بگوییم که این کمی به شکل یک مثال خارجی خدمت شما عرض بکنیم، تخم مرغ اگر ما ببینیم که همین تخم مرغ یا تخم پرنده ها را اگر ببینیم، این تخم مرغ دارای چند طبقه هست. این تخم مرغ دارای یک پوسته خارجی از آهک هست، سپس لایه نازک و پس از آن سفیده و سپس زرده تخم وجود دارد. همین تخمی که تخم مرغی که ما انسان ها روزانه نوش جان میکنیم، این تخم از چی تشکیل شده است؟ همین تخم مرغ اگر ما ایره به شکل تشبیهاً با زمین مثال بتیم یا تشبیه بکنیم، تقریبا مترادف هست، یعنی نزدیک است تشبیهاً با زمین، چرا که زمین هم کروی هست و تخم مرغ هم چی است؟ شکل کروی را دارد. یا مثلا حتی ما میگه این شکل بیضاوی را دارد. بیضاوی یعنی از بیض گرفته شده. بیض تخم میگوین. تخم چی است؟ یعنی یک جسم گرد هست، یک جسم کلوله و گرد هست. امی تخم از چند چیز تشکیل شده است؟ میگه اول پوسته خارجی این تخم هست. امی پوسته خارجی که بسیار سخت هست. بعد از این پوسته خارجی یک لایه نازک دارد، یعنی یک پرده بسیار نازک هست. بعد از این پوسته خارجی یک پوست بسیار نازک هست، یک لایه بسیار نازک است. بعد از او سفیده تخم است، بعد از او زرده تخم است. تقریبا در یک تخم حال 4 طبقه وجود دارد. یکیش پوست خارجی است، بعد از او لایه بسیار نازک است، بعد از او ماده سفیده تخم است و بعد از او ماده زرد تخم است. یعنی به شکل تشبیهاً که زمین هم دارای طبقات مختلفی است، همانند تخم که تخم هم چند طبقه دارد. زرده تخم یعنی آخری طبقه است که در مرکز این تخم قرار دارد، یعنی در وسط همین تخم قرار دارد. همین تخم که خداوند متعال از تخم چی پیدا میکند؟ پرنده ها را می آفرد. یعنی خداوند متعال پرنده ها یا بعضی دیگر حیوانات از تخم آفریده می شود، مانند مار هست و دیگر حیوانات هست. اما سخت‌ترین قسمت های آن لایه خارجی هست. در چی؟ در تخم. همچنان در زمین، مثل که تخم همین پوست خارجیش قوی ترین یعنی سخت‌ترین چی هست؟ ماده هست. همچنان علما میگن که زمین، همین سطح زمینی که ما دو قرار داریم، این چی است؟ از سخت‌ترین قسمت های طبقات زمین هست که ایره چی میگوید؟ ایره طبقه خارجی زمین میگوین. و در مورد زمین هرچی که به عمق آن نزدیکتر میشویم از سختی آن کاسته میشود و به ماده لزج و سپس به مواد مذاب برخورد میکنیم. یعنی تقریبا چیز همون طبقات زمین هست که طبقه سطحی زمین بسیار طبقه سخت هست. بعد از او آهسته آهسته وقتی که به عمق زمین ما می رویم او چی می شود؟ همون سختی به ماده های مختلف مبدل می شود و او طبقات از دیگر ماده تشکیل شده است که او را ماده لزج می گویند و بعد از یک طبقه دیگر است که او شکل مذاب هست
شکل مذاب هست که او هم در طبقات زمین چی است وجود دارد. پس این نظریه به تحقیق پیوسته است که هرچی به طرف اعماق زمین ما می رویم از سختی آن کاسته می شود. یعنی هر قدر ما در عمق زمین انسان ها بیشتر بروند تحقیق بکنن، اون مواد را کشف بکنن، از سختی کاسته می شود. در اونجا مواد لزج هست، در اونجا مواد مذاب هست که این معنای چی است؟ معنای زیمای است که والسماء ذات والارض ذات الصدع، والارض ذات الصدع، این زمین دارای چیست؟ دارای شگاف بردار هست زمین و دمای آن بالاتر می رود. در مرکز زمین مواد مذاب دارای جوشش عجیبی هست که خداوند متعال نیز به آن اشاره کرده است. در مرکز زمین، یعنی وقتی که ما همین زمین تشبیه کردیم به تخم، مرکز تخم چیست؟ همون زرده تخم هست. زرده تخم مرکز زمین است. لذا علما میگویند که در مرکز زمین که نقطه وسطی و همون نقطه مرکزی زمین هست، میگه او چی است؟ او در حالت مذاب و جوشش عجیبی هست که خداوند متعال هم در قرآن کریم به اشاره کرده است. در آیه دیگری که می فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم اامنتم من فی السماء ان یخسف بكم الارض فاذا هی تمور. اامنتم من فی السماء ان یخسف بكم الارض فاذا هی تمور. یعنی خداوند متعال در این آیه متبرکه یک نوع هشدار می دهد. برای کی؟ برای او بنده هایش که اونها کافر هستند، منحرف هستند، گمراه هستند، از راه خداوند دور هستند. خداوند متعال میگوید برای ما آسان هست که شما را در زمین خسف بکنیم، فرو ببریم شما را. امنتم من فی السماء ان یخسف بکم الارض، یعنی آیا شما در امن هستین از ذاتی که در آسمان هست که بالای شما زمین خسف بکند، یعنی شما را در زمین فرو برد. خسف چی رو میگوید؟ خسفی رو میگوید که در داخل زمین انسان ها فرو برن، همانند فرعونی که خداوند بالایش خسف نمودد. فخسفنا به و بدار الارض. در رابطه با قارون خداوند متعال چی میفرماید؟ میگوید که فخسفنا به و بدار الارض، ما خسف کردیم یعنی فرو بردیم قارون در زمین، خودش را و خانه اش را و تمام خزانه ها و گنج هایش که او را جمع کرده بود. پس در این خداوند متعال چی فرمود که اگر خداوند بخواد شما را در زمین فرو میبرد فاذا هی تمور، در حالی که چی است؟ میگه همین زمین در حالت چی است؟ جنبیدن هست، لرزیدن هست. تمور، فاذا هی تمور. دوستان عزیز، این چی بود تقریبا در این آیه متبرکه موضوع لغزش زمین و جوش بودن زمین، که زمین در منطقه مرکزیش در حالت چی است؟ جنبیدن هست، در حالت جوشیدن هست. پس این آیت هم دلالت به این کرد که یکی از شگفتی های آفرینش خداوند متعال زمین هست با تمام طبقاتش که موجود است. با آخر برنامه رسیدیم، با امید که بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.